در این ویدیو قراره بیایم بدترین ماده غذایی چه برای کبدمون چه برای کل بدنمون رو بشناسیم. قطعا اون قند یا شکر و کربوهیدرات هم نیست. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید تا بیایم این ماده وحشتناک و دشمن خودمون رو بشناسیم. درود بر شما عزیزان دل. من دکتر امیرحسین رویرات هستم و اینجا هم کانال دکتر امیره. ببینید اینو میدونیم که قند و شکر و کربوهیدرات اینا برای ما خیلی ضرر دارن و مخصوصا اگر میخوایم وزن کم کنیم، رژیم بگیریم یا چربی هامون رو از دست بدیم، باعث میشن که نتونیم این کار رو انجام بدیم. اما موردی هست که خیلی بدتر از اینه و خیلی میتونه خطرناکتر از این هم برای بدن ما باشه. و اگر اون رو شما در طول روز استفاده کنید که هممون هم استفاده میکنیم، یک آسیب جبران ناپذیری به کبد و بدنمون میزنه. اما قبل از این که بیام این ماده غذایی رو بهتون معرفی کنم، اول بیایم در مورد 2 تا افسانه صحبت کنیم. افسانه اول چیه؟ ببینید خیلی بهمون میگن که اگر کبدت خراب شد، اگر کبدت آسیب دید، اگر کبدت بیمار شد، تموم شده کارش و دیگه نمیتونه خودش رو ترمیم کنه. اما کبد یکی از ارگان‌های بدنمونه که خودش رو میتونه حتی تا 100% دوباره تعمیر کنه، دوباره خودش رو بهبود ببخشه تا بتونه یک زندگی طولانی‌تر برای ما داشته باشه. برای مثال اگه شما 50 سالتونه، 60 سالتونه یا حتی سنتون هم بالاتر هست و جوری زندگی کردید که متاسفانه کبدتون خیلی آسیب دیده، نگران نباشید. با یک سری کارها، با یک سری انجام دادن کارها و یک سری رعایت کردنها میتونید کبدتون رو پاکسازی کنید. همچنین اگر نمیدونید که چطوری میتونیم به راحتی و به خوبی کبدتون رو پاکسازی کنیم، ویدیوهای اینجا براتون قرار میدم، برید حتما ببینید و یک سر هم به اون ویدیوها بزنید. اما افسانه دوم چیه؟ افسانه دیگه اینه که کبد پر از سمه. ببینید کبد در واقع نمیاد سمهای بدن رو ذخیره کنه، در واقع میاد اونها رو سعی میکنه از بدن دفع کنه یا اونها رو از بین ببره و بخشی که در بدن ما میاد سموم رو ذخیره میکنه سلول های چربی هستن. پس این فکر رو از ذهنمون بیاریم بیرون که کبد منبع سموم بدنه، بلکه کبد در واقع منبع حذف سموم بدنه و کاملا برعکسش. خب حالا بیایم معرفی کنیم که این ماده غذایی و در واقع دشمن بدن ما چیه؟ روغن های دانه‌ای. دیدید هممون در طول روز ازش استفاده میکنیم، یعنی بدون شک 99.99% افراد در طول زندگیشون هر روز دارن از این روغن ها استفاده میکنن. این روغن ها چی هستند؟ روغن های آفتابگردان، دانه آفتابگردان، روغن های کتان، روغن ذرت، کانولا و روغن های دیگر. این روغن ها رو هر روز داریم استفاده میکنیم و نمیدونیم که داره به بدنمون آسیب فوق العاده جدی میزنه، کبدمون رو از بین میبره، بدنمون رو داره از بین میبره و روند پیری ما رو چندین برابر افزایش پیدا میکنه. و یکی از ضررهای خیلی ویژه‌ای که برای بدن ما داره، برای سلول‌های بدن ما داره و برای کبد ما داره، اینه که باعث التهاب میشه. زمانی که یک سلول دچار التهاب بشه به خوبی کار نمیکنه، عمرش میاد پایین. اگر تا یک ارگانی باشه مثل کبد، عمر کبد میاره پایین و آسیب‌های خیلی جدی به کبد ما میزنه. البته میزان ضرر اونها با توجه به روش‌های فراوریشون متفاوت هستش. اما در این روغن‌ها و در این ماده‌ها یک اسیدی وجود داره به نام اسید لینوئیک. حدود 25 تا 30% مردم جهان بخش خیلی زیادی از انرژیشون رو از این در واقع روغن‌ها و این اسید یعنی اسید لینوئیک به دست میارن. جالب بدونید اسید لینوئیک موجود در گوشت گاو حدوداً بین 7%، اما اسید لینوئیک موجود در این نوع روغن‌ها جالبتون بگم 56.6%. یعنی چی؟ یعنی 8 برابر گوشت گاو اینها اسید لینوئیک دارن و اسید لینوئیک هم میتونه برای بدن ما خیلی مضر باشه. مخصوصا اسید لینوئیک رو زمانی که شما گرمش میکنید، مثل اینکه روغن روی گاز هست و هی داره گرم میشه، هی داغ میشه، به نقطه در واقع سرخ شدن هم میرسه، ضرر خیلی جدیش رو بیشتر کرده. یعنی زمانی که خام هست و پخته نشده و گرم نشده ضررش خیلی کمتره. اما زمانی که گرم میشه میاد در واقع رادیکال های آزاد رو آزاد میکنه و میاد باعث زنگ زدگی سطح سلول میشه، اون شفاف بودن سلول رو از بین میبره، اون کارایی سلول رو از بین میبره و همچنین اون رادیکال هایی که آزاد میکنه باعث میشن که وارد سلول بشن، وارد هسته سلول بشن، باعث آسیب به ژنتیک سلول هم ممکنه بشن. یعنی در خوشبینانه ترین حالت سلول میتونه بمیره. خب بدترین حالتش چیه؟ بدترین حالتش اینه که دچار سرطان میشه در اون بخش، هی داره رشد میکنه و این رشد کردن با سلول های مفید نیست، با اون رادیکالیه که وارد اون سلول شده، سلول رو عوض کرده و به یک موجود بدون استفاده تبدیل کرده و این سرطان هی داره بزرگتر میشه. این میشه بدترین حالت رادیکال های آزاد.
اما حالا چرا میگیم که قند و شکر ضررش از روغن‌های دانه‌ای کمتر؟ ببینید زمانی که شما قند و شکر استفاده میکنید درست ضرر داره و اینکه ضرر داره شکی هم توش نیست، ولی زمانی که شما ضرر داره براتون یه ضرر موقته. مثلا میگم سریع تجزیه میشن، یه روز، 2 روزه، یه هفته‌ای این قند تجزیه شده، یک سری آثار مخرب گذاشته برامون قطعا، اما بخش زیادیش هم یا استفاده شده یا دفع شده. اما زمانی که شما از این روغن‌های دانه‌ای اسید لینوئیک استفاده میکنید ممکنه حدوداً 2 تا 3 سال در بدنتون بمونه و این باعث میشه که التهاب بیشتر میشه، کارایی کمتر میشه، احتمال افزایش به سرطان رو افزایش میده و یک سری عوامل خیلی بدتر و پیشرفته‌تر دیگر. اما باید چیکار کنیم؟ اینو میدونیم که روغن رو نمیتونیم از زندگی روزمرهمون حذفش کنیم، اما قطعا میتونیم جایگزینش کنیم. شما میتونید به جای استفاده کردن از روغن کانولا، روغن ذرت، روغن پنبه، روغن تخم آفتابگردان و اینجور روغن هایی که برای ما خیلی ضرر هم دارن و جالب بدونید توی رستوران ها هم تقریبا میان از سطح پایین اینها استفاده میکنن، یعنی از نظر فرآوری شده خیلی برامون ضرر دارن و علاوه اینکه ضرر دارن هی چندین و چند بار هم دارن سرخ میشن، گرم میشن و همونجا که گفتم زمانی که گرم میشن اثرش خیلی خیلی بدتر هم میشه و این برای ما خیلی ضرر داره. پس باید چی شد؟ سعی کنید تا جایی که میتونید روغن ها رو بذارید کنار، بهش بیاید از روغن های دارای امگا 3 استفاده کنید. و روغن های دارای امگا 3 چه نوع روغن هایی هستن؟ روغن هایی که ماهی های با کبد چرب به وجود میاد، یعنی روغن ماهی با کبد چرب یا روغن کبد چرب ماهی، شما میتونید از اونها استفاده کنید و کمک خیلی شایانی بهتون میکنه. و 2 تا کار دیگر رو هم میتونیم انجام بدیم. امگا 6 رو سعی کنیم از بدنمون تا چه که میتونیم دفع کنیم. هر غذایی که سعی کردید و دیدید که درونش امگا 6 وجود داره سعی کنید رو مصرف نکنید. علاوه بر اون همونطوری که گفتم اسید لینوئیک موجود در این روغن ها حدودا 56.6% بود، اما گوشت گاو هم گفتم 7% اسید لینوئیک داره. بیشتر گوشت های حیوانی رو هم در واقع این رو دارن و سعی کنید میزان استفادهتون از یک حد غیر عادی نگذره و در یک حد نرمال استفاده کنید و زیاده روی نکنید از گوشت گاو، گوسفند، بز و بقلمون و عوامل دیگر. علاوه بر اینها بیایید سبزیجات رو به تغذیه و مواد غذایی و رژیم غذایی خودتون اضافه کنید تا سالمتر بمونید، کبدتون بهتر کار کنه و همچنین زودتر خوب بشه. همونطوری گفتم ویدیوهای زیادی در مورد درمان کبد چرب، درمان آسیب دیدگی کبد ساختیم و همچنین غذاهایی که ممکنه به کبد ما خیلی آسیب بزنن هم ساختیم که جفت ویدیوها الان رو تصویر مشاهده میکنید، برید ببینید و نهایت استفاده رو ازش ببرید. مرسی که همراهی میکنید. روزتون بخیر.